حلوا درست میکنم. خب دوستان خیلی شادمانم که امروز خدمتتون هستم و امیدوارم بتونم توی این 18 دقیقه‌ای که وقت داریم یک جفت پرسش خوب اگر من بتونم طرح کنم امروز فکر میکنم بس باشه. توی سخنرانی‌های دانشگاهی مرسومه که معمولاً یه پرسشی رو طرح میکنن خیلی مشخص و یه پاسخ مشخصی رو براش پیشنهاد میکنن. منتها اون چیزی که من امروز میخوام خدمتتون بگم یه خورده متفاوته. بیشتر البته یه پاسخی برای پیشنهاد کردن دارم، منتها مشخصاً یک جفت پرسشه که فکر میکنم همه ما باید بهش بیاندیشیم و بیشتر روی اون دوتا میخوام تاکید کنم. دو تا پرسشه و در 5 کلمه همشون میشه گفت. یکیش اینه که من کیست و یکی دیگه اینه که من چه باید باشد. یعنی کلیدواژه اصلی که میخوام در موردش صحبت کنم منه، نه منی که الان اینجا ایستاده، نه صرفا منی که آنجا نشسته، بلکه نه تنها منهایی که الان روی کره زمین زنده هستن چند میلیارد، بلکه من اصلا مفهوم من. ممکنه بگید خیش، ممکنه بگید نفس، ممکنه بگید شخصیت، با هر کلیدواژه‌ای که مورد نظرتون باشه. در واقع این دوتا پرسش‌های کلیدیه که امروز میخوام بهش اشاره کنم. طی 2 قرن گذشته من کلیدواژه اصلی خیلی از دانش‌ها بوده. شاخه‌های متفاوتی از علوم و شاخه‌هایی از هنر و ادبیات بحث اصلی که دارن میکنن در مورد همین دوتا پرسشه. یکی از این دوتا پرسش مسئله شناسایی منه، یعنی دانش تولید میکنه اینکه من کیست، من چیست. یکی دیگه اخلاقه، یکی دیگه در مورد اینه که غایت من چیه، یعنی آنچه که من باید بهش تبدیل بشه چیست و کجاست. یه مفهوم از توی چارچوب نظری من خدمت شما دارم صحبت میکنم که یه اشاره‌ای بهش خواهم کرد، یه شمای کلی ازش رو خدمتتون پیشنهاد خواهم کرد. منتها توی این چارچوب نظری مفهومی هست به نام تنش و من میخوام از یه تنشی حرف بزنم. تنش من. تنش یعنی فاصله بین وضعیت موجود و مطلوب. یعنی من موقعی که یه شکافی میبینم بین آنچه که وجود داره و آنچه که باید وجود داشته باشه، بین آنچه که میخواهم و آنچه که همین الان هست، یه تنشی رو اسم میکنم. ممکنه یه تنش فیزیولوژیک باشه، ممکنه گرسنگی باشه، کم بودن قند و تلاش برای اینکه قند خون من بیشتر بشه، ممکنه یه پرسش تئوری باشه، ممکنه یک تنش شناخت شناسانه باشه، یه چیزی رو من نمیدونم و وضعیت مطلوب اینه که بدانم. منتها یک تنش کلیدی است، تنشی که هممون باهاش درگیریم، تنشی که همه همیشه باهاش درگیر بودن. مربوط به یه حوزه تمدنی خاص یا مربوط به یک دوره تاریخی خاص نمیشه. این تنش منه. من در کجا هست؟ من چیست؟ و من چه باید باشد؟ و همیشه این دوتا با هم دیگه یک فاصله‌ای داره و این تنش بنیادینیه که باید بهش بیاندیشیم هممون. به اشکال متفاوت میشه من رو نگاه کرد. من اول که شروع کردم به این پرسش بیاندیشم تقریبا بچه بودم، یعنی 17-18 سالم بود و استاد خوب منم الان اینجا حضور دارن میتونن در واقع گواهی کنن که یه پرسش خیلی مهمی بود برای خیلی از بچهای نسل ما. یعنی اون دوره‌ای که در واقع من سال 53 در تهران به دنیا اومدم و این دورانی بود که ما 4 سالمون بود جنگ، در واقع انقلاب اسلامی رو دیدیم، یعنی آخرین انقلاب کلاسیک تاریخ رو دیدیم. یه خورده بعدش جنگ شروع شد، آخرین جنگ کلاسیک دنیا بود و یکی از طولانی‌ترینش در قرن 20 و بعد انقلاب رسانه‌ای رو دیدیم، ماهواره و اینترنت و اینها اومدن و بنابراین ما در لابلای مجموعه‌ای از تحولات، یک مجموعه از آشفتگی‌ها با مسئله من روبرو شدیم. ابتدای کار من یه مقدار دید علمگرای سفت و سخت شاید بشه گفت خامی داشتم، یه دید پوزیتیویستی داشتم در این مورد که من رو توی ساختار زنده قاعدتاً باید دنبالش گشت. برای همین رفتم زیست شناسی خوندم و چیزی که اونجا دیدم اینه که آره واقعاً من یک ساخت بیولوژیکه، من یک پیکری مادی است، من یک تنه، یعنی یک ساختار تنومندی پشتش ایستاده و حتما باید به این توجه کرد و حتما این روش شناسی سختگیرانه علمی که باعث میشه ما توهمامون در مورد من رو با خود من اشتباه نگیریم، این رسیدگی پذیری تجربی چیزی که داریم بهش نگاه میکنیم، این چیزی بود که من از زیست شناسی یاد گرفتم. ولی توی همون زیست شناسی یاد گرفتم که فقط من یک تن نیست، بلکه من یک ساخت نرم افزاری هم هست، یه شیوه‌ای از پردازش اطلاعات هم هست، من یک نظام شخصیتی هم هست. بنابراین یه لایه دیگری از من وجود داره که اصطلاحاً بهش میگیم سطح روانشناختی. در همین جا بود اون موقعی که من داشتم پایان نامه کارشناسی ارشدم رو پردازش بینایی چشم انسان می‌نوشتم، متوجه شدم یه اتفاق عجیبی داره میفته. من صرفاً پردازش عصبی توی یک مغز نیست، بلکه این پردازش نشت میکنه به بیرون از طریق نظام‌های نمادین،
از طریق دستگاه‌های زبانی و پردازش مغز من و پردازش مغز دیگری به هم دیگه گره میخوره و بنابراین اون چیزی که ما داریم میبینیم صرفاً یک من نیست، من و دیگری ان کنار همدیگه اینا معنی پیدا میکنن و اینجا یه لایه جدیدی شروع شد. این رشته بعدی که من خوندم دلیلش این بود، چون من یک سطح جامعه شناختی هم پشتش هست. و نکته عمده این که همونطوری که تن یک نرم افزاری داره به اسم نظام شخصیتی، ساخت جامعه شناختی هم یه نرم افزاری داره که بهش میگیم فرهنگ و اونم یه سطح دیگری است. به عبارت دیگه آخرش چیزی که من رسیدم بهش اینه که اگر ما میخوایم در مورد من پرسش طرح کنیم، با 4 تا پرسش روبرو هستیم. سطح زیست شناختی من، پیکری من، کالبد من چیست؟ چگونه کار میکنه؟ یه پرسشه و به من مربوطه. شما که دوستان فکر میکنم خیلی اینجا پزشکی میخونن یا خوندن، احتمالاً با این لایه قضیه بیشتر سر و کار دارن. یه لایه دیگری پشتش داریم، لایه روانشناختی، نظام شخصیتی من، ساخت شناسایی من، خواست من، میل من، عواطف و هیجانات من، منطق من، استدلال من چجوری کار میکنه. و یه لایه دیگری داریم، لایه جامعه شناختی. سیستمایی که اینجا وجود دارن سیستمای اجتماعی هستند. دیگه من و دیگری به هم دیگه گره خوردن، یک ساخت گفتمانی برش حاکمه. اینجا دیگه شما نهادها رو دارید، نهادهای اجتماعی که دست کم از 3 نفر آدم تشکیل شدن و توشون یه اتفاق جدید هم افزایانه‌ای داره میفته. و یه لایه دیگری هم هست روی همه اینا، منش‌ها، عناصر معنادار، سیستمی که بهش میگیم فرهنگ. مرسومه توی همه تمدن‌ها که منها رو یه جوری رده‌بندی میکنن، یه جوری من پیکربندی میشه. هر نظام تمدنی، هر دو برش تاریخی رو نگاه کنید، یک شکلی من رو برای خودش تفسیر کرده. ما چیزی که باهاش روبرو هستیم در واقع یک شیوه جا افتاده و هنجارینی از منه. ما از موقعی که به دنیا میایم توی یک پیش‌داشت‌های بزرگ میشیم. ما یک زیست جهانی رو تجربه میکنیم دور و برمون. همه ما جهان اطرافمون رو به صورت یک متن میفهمیم. دنیا مثل این متنی میمونه که ما هم میآفرینیمش هم میخونیمش، منتها با همدیگه این کارو میکنیم. ما کنار همدیگه اسم میدیم به چیزها واژه پیدا میکنن و گزاره‌های زبانی بهشون متصل میشه. ما با همدیگه یک جهان مشترک رو میسازیم و مثل یک متن میخونیمش و معمولا این متن دوستان بدیهی به نظر میاد، مگر اینکه شما در موقعیتی به سر ببرید که آشفتگی اجتماعی رخ بده، در شرایطی که تردید ایجاد شه در مورد اینکه آیا واقعا فلان کلمه فلان معنی رو میده، آیا واقعا فلان چیز با فلان چیز برابره، آیا فلان الگو و فلان الگو واژه مشترکی بهشون الصاق میشه. در این شرایطه که شما میتونید تردید کنین در مورد آنچه که میدانید. پیش‌داشت‌هایی که در زیست جهان ماست اینطوری مشکوک واقع میشن و اینطوری من میتونم پرسش کنم و عمیق‌ترین پرسشی که میتونم بکنم منه. یعنی پرسش میکنم از اینکه من دقیقاً کیم، کی داره فکر میکنه الان، کی داره تصمیم میگیره، میل کیه، خواست کیه، اراده کیه. زیست جهانی که همه ما داریم تجربه میکنیم توی این 4 تا لایه تعریف میشه. اجازه بدیم برای اینکه ساده بشه تو اون مدل نظری که خدمتتون گفتم این 4 تا رو با یه سرواژه فراز، فرهنگی، اجتماعی، زیستی و روانی مورد اشاره قرار میدیم و من و دیگری و جهان این تو با هم دیگه ارتباط برقرار میکنیم. زیست جهان اینطوری شکل میگیره و نظام‌های هنری، نظام‌های زیبایی شناسانه، نظام‌های دانایی، ساختارهای در واقع اخلاقی از توی اینا بیرون میان. یه چیز خیلی عمده‌ای که این وسط من متوجه شدم و فکر میکنم ارزش اینو داشته باشه که باهاتون در میون بذارم اینه که این من توی یک حوزه تمدنی همیشه تعریف میشه. من پا در هوای معلق نداریم. همیشه من توی حوزه تمدنی واقع شده. و ما که الان اینجا دور هم دیگه جمع شدیم وارث یک حوزه تمدنی خیلی باستانی هستیم و وارث حوزه تمدنی هستیم که خیلی وقت داره در مورد من پرسش طرح میکنه. در واقع حوزه تمدن ایرانی که این کشور ایران که الان ما داریم در واقع دل ایران شهره به بیان قدیم، یعنی هسته مرکزیشه، بزرگتره به لحاظ جغرافیایی، یک در واقع بستر تولید معنا، یک بستر پیکربندی منه در تاریخ اگر بهش نگاه کنید که از هزاره سوم پیش از میلاد، از ابتدای هزاره سوم پیش از میلاد در شهرنشینی و خط و بنابراین تاریخ وجود داره. این طولانی ترین تاریخ پیوسته ایه که الان توی کره زمین داریم. یعنی به عبارت دیگه خیلی از آیین‌ها، خیلی از باورها، خیلی از حتی کلیدواژه‌ای که ما به کار میبریم یه دفعه به 4000 سال پیش، یه دفعه به 5000 سال پیش برمیگرده و این یک انباشت شگفت‌انگیزی از داده‌ها، انباشت شگفت‌انگیزی از معناست که در مورد من و در مورد اشکال متفاوت تعریف من، هم وضعیت موجودش و هم وضعیت مطلوبش اینجا وجود داره.
شما موقعی که این حوزه تمدنی رو نگاه میکنید خود به خود به این نتیجه میرسید که پرسش از این که من چیست و من کیست موضعی باید بهش نگاه بشه در نهایت. یعنی یکی از پرسش‌های مهمی که از توش در میاد اینه که من ایرانی کیست و من ایرانی چه باید باشد. یعنی کیستی من در بستر تحول تمدن ایرانی چگونه تغییر پیدا کرده. و وقتی بهش نگاه میکنید میبینید یک پاسخ یکه نداره، این به اشکال متفاوت تغییر پیدا کرده، شاخه شاخه است اتفاقی که داره میفته و وضعیت مطلوبش هم همینطوری. یعنی اشکال متفاوتی از نظام‌های اخلاقی تو این حوزه تمدن و بقیه حوزه‌های تمدنی تحول پیدا کردن. پژوهشی که در واقع من شروع کردم یه چیز مهمی توش در اومد و اونم اینه که من و دیگری و اون نظام زبانی که این زیست جهان رو یکی میکنه از مجرای تراوش زمان وصل میکنه من و دیگری رو به هم دیگه. برای همین کلمه زوروان رو معمولا برای این دیدگاه به کار میبریم. یعنی میگیم دیدگاه زوروان، همین حرفی که دارم خدمتتون میزنم، به این دلیل که زوروان نماد باستانی ایرانیان در مورد زمان بوده دیگه. یعنی به عبارت دیگه من و دیگری با زبان با هم دیگه ارتباط برقرار میکنیم و با آفرینش یک زمان مشترک رخدادهامون رو با هم دیگه سهیم میشیم، با یک زمان مشترکی که ساختگی است که ما این رو میسازیم در نظام اجتماعیمون. به کمک اون زیست جهان تولید میکنیم برای خودمون، به کمک اون من رو میشناسه و دیگری رو میشناسه و جهان رو میشناسه. و توی این بازی که دارم خدمتتون میگم هر تمدنی یک جور عمل میکنه، هر تمدنی یک گفتمانی تولید میکنه، نه یک گفتمان بلکه شبکه‌ای از گفتمانها، در هر دوران تاریخی شبکه‌ای از گفتمانها. در نتیجه شما اگر بخواید بشناسید این من رو توی هر حوزه تمدنی، این کاریه که حالا توی حوزه تمدن ایرانی هم الان باش درگیرم، دست کم تو 3 تا شاخه باید کار کنید. پرسش هایی که انتزاعی، نظری، عقلانی، مستدل در مورد من که میشه فلسفه و نظام های اندیشه که کنارشه. پرسش هایی که به باورها، آیینها، مناسک، اعتقادات، روایت ها، قصه های مردم برمیگرده که میشه اساطیر. و پرسش هایی که برمیگرده به آنچه که ادعا میشه که واقعا رخ داده، آنچه که انگار واقعا تحقق پیدا کرده در جهان خارج، بهش میگن تاریخ. بنابراین یه حوزه تمدنی رو اگه میخواین من رو توش ببینید این 3 تا شاخه رو حتما باید توجه کرد بهش. بله این یه زمانی یه پوستر خوب، اسلاید قشنگی بود، منتها چون الان خیلی چیز زیبایی نیست من ازش رد میشم. یه جورایی دوستان در یه شرایطی این اتفاقی که الان دیدین میفته. یعنی یک متن شما دارین، این متن به هم میریزه. الان که ما داریم با هم دیگه حرف میزنیم باور کنید این تنظیم شده نبود، این فعل بده هست. ما الان که داریم با هم دیگه حرف میزنیم مهمترین و فراگیرترین شکل تنظیم من، مفهوم من، اون چیزی که بهش میگن مدرنیته. مدرنیته یه شکل پیکربندی منه، نیرومنده، فناورانه است، مهاجمه، تسخیر کننده است، چند قرن سابقه داره. برای کسی که داره در مورد مفهوم من فکر میکنه ایرانی بودن موهبت به نظرم. خیلی از شما ممکنه به خاطر آشفتگی که حالا به هر صورت نظام اجتماعیمون تجربه کرده این مدت خوشحال باشین یا نباشین بابت اینکه تو این جغرافیا تو این تاریخ به دنیا اومدین. منتها واقعیتش اینه که اگر من براتون واقعا مسئله باشه این یک موهبته، نفرینش به کنار، یک فرخندگی در کنارش هست و اون اینه که ما حوزه تمدن ایرانی امروز اصلا دلیل آشفتگیش اینه که ما مدرن نشدیم. یعنی من مدرن نهادینه نشده اینجا، به صورت امر بدیهی ببخشید در نیامده، اما لمس شده، اما وامگیری شده خیلی چیزا ازش. ما میشناسیمش، ما میبینیمش، گرچه اون نشدیم. این بهترین نقطه است برای نقد یک چیز. برای نقد یک چیز خیلی نباید بهش نزدیک شد که عملا نزدیک بینی ایجاد میکنه، یا نباید خیلی دور شد که پیرچشمی ایجاد میکنه، کنارش باید ایستاد. و این موقعیتی که ما الان در مورد شکل قالب مفهوم من توی کره زمین داریم. اگه از من بپرسین حالا همه اینا رو که این پرسش‌ها رو طرح کردی آخرش چی، من بهتون با یه کلمه و یه جوهره، بازم این یه کلمه است، و 30 تا کلیدواژه پاسخ میدم. چیزی که من پیدا کردم و خیلی جالب بود این بود که توی این 4 لایه فراز غایت‌های طبیعی وجود داره. یعنی تن، سطح زیست شناختی غایت طبیعی داره، بقا، تنها میخوان زنده بمونن. سطح روانشناختی غایت طبیعی داره، لذت، شادکامی، میخوان لذت ببرن، نظام‌های روانی.
سطح اجتماعی یعنی نهادهای اجتماعی با قدرت کار میکنن، مستقل از اینکه کجا و چه دوره تاریخی باشن، و سطح فرهنگی با معنا کار میکنه. یعنی در 4 لایه فراز 4 غایت داریم که به هم دیگه متصل میشن: قدرت، لذت، بقا و معنا. اینا رو هم برای اینکه ساده بشه بهش میگم قلبم که یک سرواژه است. یک غایت طبیعی داریم و میدونین یعنی چی؟ یعنی این مسئله قدیمی پل زدن بین آنچه که هست و آنچه که باید باشه، این تنش بنیادین. من چه هستم و چگونه از این برسم به اینکه چه باید باشم. میتونیم اینو پل بزنیم. ما یک معیار بیرونی رسیدگی پذیر میتونیم پیشنهاد کنیم: قلبم. آنچه که قدرت، لذت، معنا و بقا رو بیشتر میکنه انگار اخلاقی است و انگار نظام‌های اخلاقی رو وقتی تحلیل میکنید میبینید اینه شالوده اصلیشون. توی ایران زمین ما خیلی نظریه، خیلی اخلاق در مورد من تولید کردیم. خیلی دین، خیلی فلسفه، خیلی شعر، خیلی ادب در مورد من توی ایران زمین تولید شده. و این پرسش برای من بود که آیا وجه اشتراکی بین اینا هست؟ آیا بند ناف مشترکی داره این من؟ آیا ما میتونیم از یک من ایرانی در یک دوره تاریخی خیلی طولانی حرف بزنیم؟ آیا ما میتونیم از یک تجربه تاریخی حرف بزنیم که توی حوزه تمدنی ایرانی تجلی پیدا کرده باشه و یک شکلی از من آرمانی رو بتونه به ما پیشنهاد کنه؟ میتونیم آیا اخلاق استخراج کنیم از حوزه تمدنیمون که امروز در دوران مدرن که من مدرن همه جا رو گرفته و ارزش خودش هم داره، اصلا منظورم این نیست که چیزی بی ارزشیه، منتها یه پیکربندی با نقاط قدرت و ضعف خودش. آیا ما میتونیم چیز دیگری استخراج کنیم از این حوزه تمدنی؟ با من اینه که میتونیم. و جالبه که این اتفاق افتاده. جالبه که توی دوران‌های مختلف متون رو که میخونید مستقل از این که مال چه دوره تاریخی هن، مستقل از این که مال چه اقلیم جغرافیایی هن، مستقل از این که مربوط به چه زبانی هن، حتی شما میبینید یه چیزایی مدام تکرار میشه. اینا رو من جمع کردم. 30 تاست. 30 صفته که اولین بار اینها جمع‌بندیش در ابتدای دوران هخامنشی همزمان با تأسیس کشور ایران. قبلش کشور یکتا نبوده دیگه، حوزه تمدن ایرانی کشور بوده قبلش. بعدش یه دونه دولت داریم. از همون ابتدای کار کلمه پارسی رو برای این به کار می‌بردن، برخلاف چیزی که خیلی‌ها شاید فکر کنن. کلمه پارسی در دوران هخامنشی از دوره داریوش به بعد، در واقع از کتیبه 20 به بعد، معنی قومی نمیده. یعنی ربطی به زبان و ربطی به قومیت نداره. شما مصری و یونانی و آشوری هم دارین که لقب پارسی دارن. یه جور آدمه. البته این یه جور آدم اون دوره معنای ایدئولوژیک و سیاسی مقدار میده، منتها یک تفسیر اخلاقی پشتشه و این تفسیر اخلاقی ادامه پیدا کرده. کلمه پارسا که از همین مشتق شده معنی اخلاقی داره برای ما دیگه و تو نظام‌های متفاوت شما اینو می‌بینید. و یه چیز جالب، اون 30 تا کلمه که میگفتم همین 30 تا صفته که دم دسته، چیز خیلی شگفت انگیزی نیست. چیزایی مثل مهربانی، مثل راستگویی، مثل دانش اندوزی، این 30 تاست و همش دم دسته، هیچ کدومش چیز مبهمی نیست. و ویژگی اصلی این که یک چیزی اینا رو به هم دیگه متصل میکنه. این پیوند بین وضعیت موجود و مطلوب با یک کلیدواژه ممکن میشه که اصطلاحاً بهش میگیم مهر. هیچ تمدن دیگه رو من نمیشناسم که این همه مفهوم مهر و عشق توی ادبیاتش، توی ادیانش، توی فلسفهش، همه جاش اینقدر انعکاس داشته باشه و نه یکی دو قرن، بلکه به مدت خیلی طولانی در کل تاریخش. و ایران زمین از این نظر یگانه است و شاید به این دلیل که اصلا باقی مونده که این کلیدواژه‌ایه که پیوند بین من و دیگری رو ممکن میکنه. یه موقعی عطار یک اثر جاودانه تولید کرد به نام منطق طیر و توش میگفت هر موقع 30 تا مرغ که سرگشته و پریشانن، موقعی که با هم دیگه متحد شن یکی بشن، 30 مرغ به وجود میاد. امیدوارم یه روز اینطوری بشه. ممنون.